Teyzeler ne güzel. Bak tamamen yapmış ki. Nerede kaybolacaklar? مدیرا لوادیت بودای خالی بودای خالی بودای باید داشتی Bir dakika gidiyorlar istege. Bir dakika gidiyorlar istege. Bir dakika bak tutarlar bekle. Ben farklı نخکو بجیق فامیلیش تو بینم جنا پری فامیلی خوب لوبای خمه کنم تو دیگه بعد دوب دارم ساعت موی مرن داشت نظرم کی باز کنه؟ میگویانه حرامیه دادن میگویان کی دیگه به تو؟ حرامیه Kanka şahane kanka lo. Ya isikzar. İcab yo شما خیلی کنید نگاه چه جواب میتیم حرامیای مره کنی از کجا حرام گوشوار شکن هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن هي الحلقات مسلمان باید تقلید به آسیه کند. خواهرای عزیز، قرآن برای ما داستان یکی از زنهای کافر میبیارد که شوهرش کافر بود. فرعون کافر بود که از غرور پادشاهی، از غرور سلطنت و از غرور حکومتداری دعوای خدایی کرد، مانند که امروز دعوای خدایی دارد. چی خواهد، کجا که خواهد، چی کار خواهد کرد ایستاده است و هم دعوای خدایی داد. اما پروردگار در خانه و همسر او را آسیه را هدایت کرد و به اسلام مشرف شد. قرآن حکایی میکند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ضرب الله مثلا للذین آمنوا امرأة فرعون اذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. این تمثیل خدا برای عام بیارد که امروز اکثر مردهای مسلمان و زنهای مسلمان میگن که اکنون دنیا هم تو شده است، چیکار کنه؟ وقتی کدام مادر گویی که برای چی دخترته کرتی آستین کلته پوشیدن من نمیتونی، میگه تقصیر چیکار کنه، دنیا هم تو شده است. خدا این تمثیل برای وی میگوید که ای مادر مسلمان، ای پدر مسلمان، ببین فرعون که سخترین کافر بود، دشمن خدا بود، دعوای خدایی میکرد، در خاندانش زنی داشت، آسیه. وقتی که او مسلمان شد، وقتی که او حضرت موسی ایمان آورد، وقتی که صفت جنت از موسی شنید، همه آرایش و همه زرق و برقی پادشاهی فرعون دیگر پرتاب در خاندان فرعون بود. اما برای خاطر ایمان از بحر تخت و تاج گذشت، برای خاطر ایمان از بحر تنگ و طلا گذشت، برای خاطر ایمان از لباس شاهانه فرعون گذشت. فرعون نتانست او را از ایمانش جدا کند. وقتی که فرعون لعین فهمید که زنش مسلمان است، او را اول زاره کرد، اول به خوبی فهماندش، اول چیز بسیار وعدش کرد. وقتی که دید
آسیه از این راه نمیگردد، فرمان دادش که بری چارمخش کنی. چارمخ کردن، چارمخ میدانه، چارمخ زدن و دست و پاشه چهار طرف ترنگ کشیده بستن در آفتاب سوزان مصر. بالای سرش فرعون با جلادش ایستاده بود، تهدید میکرد، میگو گرد از این قولت، از پیروی موسی گرد، من خداگو. اما آسیه باشد نگاه به فرعون نمیکرد، آسیه باشد نگاه به فرعون نمیکرد، چشم به سوی آسمان میدوخت. حضرت سلمان فارسی حسن بصری میگه وقتی که او رو با تازیانه میزدن، وقتی که او رو بیل سرخ کرده در تنش میداشتن، با آسمان نگاه میکرد به پروردگار. درهای آسمان میگه گشاده شده بود، پرده از پیشی چشمش برداشته شده بود، قصر جنت میدی زیباییشا. عذابش دادن، اما از راهش نگشت. فرعون لعین گفت سنگی کلانی بیارید از بالاش پرتایی. با وجود این از ایمان نگشت. مادرای مسلمان آسیه پادشاه بود، شوهرش تخت و تاج داشت، از ایمانش نگرداند او رو. شما رو چگونه دنیای غرب ما رو حالا که مجبور نکرده است، فقط ما رو فریب داد ایستاده است، چگونه ما خمون از کفای بیرق ایستادیم با میگن که دنیا. بنابر باید زنی مسلمان تقلیدی به فاطمه کنه. فاطمه دختری پیغمبر خداست. حالی علامه لاهوری میگوید مریم از یک نسبتی عیسی عزیز، مریم از یک نسبتی عیسی عزیز، از سه نسبت حضرت زهرا عزیز. امروز تمام عالم مسیحیت مریم مقدس میدانند، دوست میدارند، احترام میکنند، اما امروز عالم مسلمان، دخترهای مسلمان فاطمه را که بودنش نمیدانند. باور کنید اکثر دخترهایی که ما در مکتب میانه میخوانند، در قشلاق میخوانند، فاطمه را نمیشناسند که دختری کیست، همسری کیست، مادری کیست. اقبال میگوید اگر مریم از یک پسری عیسی داشتنش اگر در نزد مسیحیت، عالم مسیحیت عزیز باشد برای خاطر آنکه مادر عیسی، آخر فاطمه سه نسبت دارد، سه فضیلت از وی زاید دارد. یکم فاطمه دختری پیغمبر است، نور چشمی رحمتا للعالمین، آن امام اولین و آخرین. دویم فاطمه همسر علی شیر خداست. سوم فاطمه مادر حسن و حسین است. که مسیحیت مریم اینقدر دوست دارن شما باشه فاطمه رو نمی‌شناسید، شما با فاطمه تقلید کنید. مادران را مزرعی حضرت مولانا یعنی راهولی یک مثل بیتی هم دارد، مزرعی تسلیم را حاصل بطول، مادران را اسوه‌ای کامل بطول، آن ادب بر پرورده صبر و رضا، آسیا گردان لبش بر آن سرا. بنابر شما خواهرای عزیز به حضرت مریم، به حضرت آسیه، به حضرت فاطمه و خدیجه تری شما گردنای زیبای شما پوشیده باشد. اکنون با هم خواهرای عزیز اسلامی میفهمانم این آن چیزی که درباره حجاب با شما گفتم این فقط یک قطره از بحر بود، از سبب آنکه وقتی ما بود شد اخربه ساعت بالا یک آمد. بنابر صحبت خود با هم به پایان میرسانم که خواهرای عزیز، مادرای عزیز، شما را فقط میتواند اصلاح کند امروز مسجد. شما فقط مسجد، صحبتی، واعظها میتواند شما را اصلاح کند، شما را صاحب ایمان کند، شما را صاحب آداب اسلامی کند. از این سبب رسول اکرم صلی الله علیه و سلم برای شما خواهرای عزیز رخصت میدهد که مسجدها روید،
حتی به مردها پیغمبر خدا میگویند اذا استأذنت امرأة احدکم الى المسجد فلا یمنعنها، وقتی که همسر شما رفتن به مسجد از شما خواهش کرد شما او را منع نکنید. زیرا که امروز زنهای مسلمان فقط جایی که احکام اسلام فهمند این مسجد است و خلاص، دیگر جا نیست. نه مکتب، نه بازار، نه تالارهای کنسرتی، نه گزیت و ژورنال، نه رادیو و تلویزیون، هیچ کدامش خواهرای مسلمان ما رو دیگر احکام اسلام تعلیم نمیدهند. فارسی حسن بصری میگه وقتی که او رو با تازیانه میزدند، وقتی که او رو بیل سرخ کرده در تنش میداشتند، با آسمان نگاه میکرد و پروردگار درهای آسمان میگه کشاده شده بود، پرده از پیش چشمش برداشته شده بود، قصر جنت میدی زیباییشا، عذابش دادن. اما از راهش نگشت. فرعون لعین گفت سنگی کلانی بیارید از بالاش پرتایی. با وجود این از ایمان نگشت. مادرای مسلمان آسیه پادشاه بود، شوهرش تخت و تاج داشت، از ایمانش نگرداند او رو. شما رو چگونه دنیای غرب ما رو حالا که مجبور نکرده است، فقط ما رو فریب داد ایستاده است، چگونه ما خودمون از کفای بیرق ایستادیم. ما میگیم که دنیا بنابر باید زنی مسلمان تقلیدی به فاطمه کند. فاطمه دختری پیغمبر خداست. علی علامه لاهوری میگوید مریم از یک نسبتی عیسی عزیز، مریم از یک نسبتی عیسی عزیز، از سه نسبت حضرت زهرا عزیز. امروز تمام عالم مسیحیت مریم مقدس میدانند، دوست میدارند، احترام میکنند، اما امروز عالم مسلمان دخترهای مسلمان فاطمه را که بودنش نمیدانند. باور کنید اکثر دخترهایی که ما در مکتب میانه میخوانند، در قشلاق میخوانند، فاطمه را نمیشناسند که دختری کیست، همسری کیست، مادری کیست. اقبال میگوید اگر مریم از یک پسری عیسی داشتنش اگر در نزد مسیحیت عالم مسیحیت عزیز باشد برای خاطر آنکه مادر عیسی، آخر فاطمه سه نسبت دارد، سه فضیلت از وی زاید دارد. یکم فاطمه دختری پیغمبر است، نور چشمی رحمتا للعالمین، آن امام اولین و آخرین. دویم فاطمه همسر علی شیر خداست. سوم فاطمه مادر حسن و حسین است. بخاطر که مسیحیت مریم اینقدر دوست دارن شما باشه فاطمه رو نمی‌شناسید، شما با فاطمه تقلید کنید. مادران را مزرعی حضرت مولانا یعنی راهول یک مثل بیتی هم دارد، مزرعی تسلیم را حاصل بطول، مادران را اسوه‌ای کامل بطول. آن ادب بر پرورده صبر و رضا، آسیا گردان لبش قرآن سرا. نبر شما خواهرای عزیز به حضرت مریم، به حضرت آسیه، به حضرت فاطمه و خدیجه تری شما گردنهای زیبای شما پوشیده باشد. اکنون با همه خواهرای عزیز اسلامی میفهمانم این آن چیزی که درباره حجاب با شما گفتم این فقط یک قطره از بحر بود. از سبب آنکه وقتی ما بود شد اخربه ساعت بالا یک آمد، بنابر صحبت خود با آن به پایان میرسانم که خواهرای عزیز، مادرای عزیز، شما را فقط وقتی کدام مادر گویی که برای چی دخترت کرتی آستین کلت پوشیدن من نمیکنی، میگه تقصیر چیکار کنیم دنیا هم تو شده است. خدا این تمثیل برای وی میگوید که ای مادر مسلمان، ای پدر مسلمان، ببین فرعون که سخترین کافر بود، دشمن خدا بود، دعوای خدایی میکرد، در خاندانش زنی داشت آسیه. وقتی که او مسلمان شد، وقتی که او حضرت موسی ایمان آورد، وقتی که صفت جنت از موسی شنید، همه آرایش و همه زرق و برقی
پادشاهی فرعون دیگر پرداخت. در خاندان فرعون بود، اما برای خاطر ایمان از بحر تخت و تاج گذشت، برای خاطر ایمان از بحر تنگ و طلا گذشت، برای خاطر ایمان از لباس شاهانه فرعون گذشت. فرعون نتانست او را از ایمانش جدا کند. وقتی که فرعون لعین فهمید که زنش مسلمان است، او را اول زاره کرد، اول به خوبی فهماندش، اول چیز بسیار وعدش کرد. وقتی که دید آسیه از این راه نمی گردد، فرمان دادش که بره چارمخش کنه. چارمخ کردن، چارمخ میدانه، چارمخ کردن و دست و پاشا چهار طرف ترنگ کشیده بستن در آفتاب سوزان مصر. بالای سرش فرعون با جلادش ایستاده بود، تهدید میکرد، میگو گرد از این قولت، از پیروی موسی گرد، من خداگو. اما آسیه باشد نگاه به فرعون نمیکرد، آسیه باشد نگاه به فرعون نمیکرد، چشم به سوی آسمان میدوخت. حضرت سلمان مدیران اولیا بودای، خالی بودای، خالی بودای. بعد چی؟ Tak, gdzie ona jest takie? Tak, gdzie ona jest takie? Tak, ma patrz, نخ کو بجیق فامیلی اشتباهیم جمع پری فامیلی کو لوبای خمه کنند تو دیگه بعد دکتر ساعت موی مرش داشتن نظرم Ciota megojane haromie. دادن میگویم کی دیگه به تو؟ حرامی. Kan je samen, kan je wel nog? Ja, is het daar? Ijab yo شما خیلی تو نگو چه جوامه چه حرامی و مره کنی از کجا حرام بزرگ شکن هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن هي الحلقات مسلمان باید تقلید به آسیه کند. خواهرای عزیز، قرآن برای ما داستان یکی از زنهای کافر می بیارد که شوهرش کافر بود. فرعون کافر بود که از غرور پادشاهی، از غرور سلطنت و از غرور حکومتداری دعوای خدایی کرد، مانند که امروز دعوای خدایی دارد. چی خواهد، کجا که خواهد، چی کار خواهد کرد ایستاده است و هم دعوای خدایی داد. اما پروردگار در خانه و همسر او را آسیه را هدایت کرد و به اسلام مشرف شد. قرآن او حکایه میکند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ضرب الله مثلا للذین آمنوا امرأة فرعون اذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. این تمثیل خدا برای عام بیارد که امروز اکثر مردهای مسلمان و زنهای مسلمان میگن که اکنون دنیا هم تو شده است، چیکار کنه؟